اصلا نمیفهمی که من چقدر دلم داره شور میزنه. وقتی من باهاتم نباید نگرانی چیزی باشی، چون دلیل نگرانی من فقط خودتی. تا دیروز زندگیت بودم، الان شدم نگرانیت. آسمون عشق چه زود رنگ عوض میکنه. هم عروسی رضا و نیروانا رو هماهنگ کردیم، هم برای ازدواج تو و نیلو حرف زدیم. مامان، من آیسان رو دوست دارم، با همونم ازدواج میکنم. یه نفر چقدر میتونه قشنگ باشه؟ شما زیبایی. میدونم که خیلی از دخترها خوششون میاد که بقیه ازشون تعریف کنن، ولی من خوشم نمیاد غریبه ها ازم تعریف کنن. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانا عشق ہے. خاله جان تصمیم خیلی خوبی گرفته. آره، من که شنیدم خیلی خوشحال شدم. تو رو دوستت داره که این همه سال به زبون تو حرف گفته که باید با رضا ازدواج کنی، ولی انگار سر شروین مطمئن نیست، یه ذره دودله. چرا دودل؟ ببین، اخلاقای رضا و شروین خیلی با هم فرق دارن. بیزینس و خونه رو شروین داره میگردونه. ممکنه که حرف خواهر رو گوش نده، ولی خواهر که بحث عقد و پیش کشید یکم خیالم راحت شد. حتما خواهر با شروین حرفاشو زده، اونم مطمئن شده واسه همین حرفاشو پیش کشیده. مامان توهماتو ول کن. ما هممون اخلاق خاله جانو خوب میدونیم. سرش بره امکان نداره حرفش بره. بعدم شروین همه ی حرفاشو گوش میده. برای همینم خاله بحث نیلو و شروینو پیش کشید، چون مطمئن شروین رو حرفش حرف نمیزنه. آره، این حرفت که درسته. بعدم از وقتی آقای سعادت رفته، شروین همه ی حرفاش شده حرفای خواهرم. هر دو تا بچه حرفای خواهرم گوش میدن. آره بابا، الکی نگرانی. نیلو رو هم الکی نگران میکنی. من که نگران نیستم. خب اصلا نیازی نیست که نگران باشی. من هستم دیگه. خودم عروسی تو قطعی میکنم و عقد تو با شروین جور میکنم. جای نگرانی نیست. ما فقط باید کارامونو بکنیم. خواهرم میگه خودش قصد داره برای دوتا عروساش خرید بکنه. ای وای، این که خیلی خوب شد. آخه سلیقه خاله جان خیلی محشره ماما. باشه، برم ببینم باباتون کجاست. اونم باید این خبر خوشو بشنوه. این قضیه رو بشنوه چه کیفی میکنه. تو خیلی بدی. خیلی ممنون. البته شکم خالی تعریف میکنی، خیلی کیف نمیده. اول آروم غذا تو بخور، بعد دوباره بگو. تو اصلا نمیفهمی که من چقدر دلم داره شور میزنه. وقتی من باهاتم نباید نگرانی چیزی باشی، چون دلیل نگرانی من فقط خودتی. تا دیروز زندگیت بودم، الان شدم نگرانیت. آسمون عشق چه زود رنگ عوض میکنه. اگه الان فامیلام اومدن اینجا ما رو با هم دیگه دیدن، باید خودت جوابشونو بدی. خودت جمعشون میکنی. جمعش میکنم؟ چرا عصبانی؟ وای، بازم میخندی؟ تو خیلی خوشخنده ای. انگار خوشت میاد منو اینجوری اذیت کنی. خیلی لش داره. با این حرفای تو، این سیب زمینی و این قهوه یه مزه دیگه ای داره. شروین خواهشن انقدر منو اذیت نکن. آخر سر با این کارات من میمیرم. ببین کی بهت گفتم. میمیرم اگه دستات نباشه. اینم از لوس بازیات. تازه کجاشو دیدی؟ از این به بعد بیشتر آشنا میشی. آره، میبینم. الان حواسم به استرس توه. یه چیزی بخور حالا. گوشیدم زنگ خورد، نمیخواد جواب بدی. تو خودت. بعدم چشمات. حس میکنم دیشب درست نخوابیدی. چشمات خیلی خستن. تو از همه چی خبر داری. کاش از همه چیت خبر داشتم. سیب زمینه رو تمومش کن. همه رو که خودت خوردی، هیچی واسه این من یکی رو نذاشتی. جدا برای تو گذاشتم شیکم خانوم. من مال خودم رو خوردم. حواست به پشت سرم باشه. یه دفعه اون دوتا از پشت من بیانا. چه میدونم فامیلات کیان. بفرما، دخترم اومدن. کجا رفته بودی؟ خیلی وقت داریم دنبالت میگردیم. هیچی، باید یه چیزایی رو عوض میکردم، واسه همین یه ذره طول کشید. بیاین بریم دیگه. شماها این کار دستتون باشه. اگه خرید داشتیم بکنین، منم میام.
بفرما مریم. این که یه دفعه اینطوری اومدم خونت که ناراحت نشدی خواهر نه؟ از چی ناراحت بشم؟ بشین. همه چی خوبه؟ آره تو که عادت منو میدونی. میدونم امشب تو خونت عروسی پسرته حتما کار داری، ولی تو که اخلاق منو میدونی من اصلا صبر ندارم خواهر. نمیتونستم منتظر شم. میدونم از قدیما صبر نداشتی، ولی چیزی شده؟ آره راستش اومدم یه چیزی ازت بخوام. گم شده یه عمرمو توی خونه تو پیدا کردم. چی تو خونه منه ها؟ دخترت آیسان. خیلی برا پسرم عارف ازش خوشم اومده. اومدم برا عارفم آیسان خواستگاری کنم. چرا ساکت شدی؟ ناراحتت کردم؟ نه چیزی نیست. نکنه خودش نامزد داره؟ نه بابا. خب پس چرا یهو ساکت شدی؟ مریم تو یه دفعه اینو بهم گفتی، خب من چه جوابی بهت بدم؟ باشه پس مشکلی نداری دیگه. ببین مریم، من میدونم که پسر تو خیلی خوبه، ولی راستش من باید حتما با قباد و حامد مشورت کنم عزیزم. آره حتما مشورت کن، حتما انجام بده، ولی من نمیخوام نبشنوم. حالا بگو آیسان کجاست؟ صداش کن. از وقتی دیدمش خیلی برام عزیز شده خواهر. با فامیلامون رفته خرید. تو که دختره رو میشناسی، تا لحظه آخر هنوز حاضر نیستن. آره میدونم، آخه ما هم این دورانو داشتیم دیگه. خیلی خوب تو بشین، من برم برای چای بیارم. باشه تا چای نخورم که نمیرم. اصلا شوهرتم صدا کن، با اونم حرف بزنم برم. خیلی خوب صداش میکنم، خودت حرفتو بهش بگو. مامان خیلی کار خوبی کردی، قرار عروسی نیلو و شروین گذاشتی. شماها فقط باید بچسبین به کار یه عروسی. سلام، شبتون بخیر. سلام عزیزم. حالا بگین چی شده؟ همونی که صبح میخواستم بهت بگم ولی نشنید یا زود رفتی بیرون. خب الان در خدمتم، بگین چی شده؟ نه اول چایی تو بخور، سر حال شو، بعد حرف میزنی. سر حال که هستم، تازه باید باشگاه برم. شما اول بگو چی شده؟ حرف مادر از همه مهمتره. به خاطر همین کاراته که عزیز دردونمی. دیشب خیلی دیر اومدی. اگه یکم زودتر اومده بودی فرح و آقا نصیر رو حتما میدیدیشون. دختراشون هم آورده بودن، خیلی منتظرت موندن. چطور مگه همیشه میبینمشون که؟ بگین کاری داشتن؟ اومده بودن تاریخ عروسی رو مشخص کنن. چه خوب. آقا داماد حاضری؟ نامزدی و عقد و همین هفته توی خونه خودمون میگیریم. فقط خودمون هستیم. عروسی رو هم ماه دیگه. این خیلی کار خوبیه. حداقل چند روزی میتونم با داداشم کیف کنم. بعدشم منم این یه داداشو دارم. شاید خیلی هم نتونی خوش بگذرونی. چرا؟ آره میخوای چی کار کنی؟ هم عروسی رضا و نیروانا رو هماهنگ کردیم، هم برای ازدواج تو و نیلو حرف زدیم. دو تا داداشا توی یه شب عروسی میکنین و دست زناتون رو میگیرین و میارین خونه. من با فرح و آقا نصیر در میون گذاشتم. خیلی خوشحال شدن. حالا شما دوتا بهم بگین. این بهترین کاری بود که میشد مامان. من که اصلا مشکلی ندارم. باشه تو بگو. چی؟ نظر تو چیه؟ بگو. مامان من نمیتونم ازدواج کنم. چرا؟ چرا نمیتونی؟ من با فرح و آقا نصیر حرفمو زدم؟ آره ولی قبلش که ازم نپرسید، این سوال نکردی.
نظر من مهم نبود. یعنی اینقدر سر خود شدی که لازمه حتما نظر تو بپرسم برای سر و سامون دادن زندگی خودت؟ فقط دارم ازدواجو میگم. آخه چطوری همینجوری؟ تا حالا تصمیم بدی برای زندگیت گرفتم که الان داری میگی این تصمیممو قبول نداری؟ نمیگم که تصمیمتون مشکلی داره که. بالاخره یه دلیلی هست که نمیاری دیگه. آره دلیل داره. خب بگو دلیلت چیه؟ مامان، من آیسانو دوست دارم، با همونم ازدواج میکنم. چی؟ یعنی دختره رو پسندیدی؟ قرار ازدواجم گذاشتی؟ بعدم فکر کردی اصلا نیازی نیست به من بگی؟ میخواستم بهتون بگم، میخواستم باهاتون صحبت کنم. مامان، خانواده آیسان منتظرمونن، بهشون گفتم با هم میریم خواستگاری. من هیچ جا برای خواستگاری نمیرم. این هفته به جز نامزدی رضا و نیروانا، نامزدی تو و نیلو هم هست. تازه دارم کار عقدتونم انجام میدم. فرح و آقا نصیرم آماده. بهتره تو هم از لحاظ روحی آماده باشی. من نمیتونم این کارو بکنم. من به هیچ عنوان نظر تو رو نخواستم. تصمیم خودم رو گفتم. اینم آخرین تصمیممه. ببین داداش، زندگی ما دوتا تو این خونه رو انگشت مامان میچرخه. پس بهتر خودتو اذیت نکنی. प्रेम करत नैनों को दीजो नैन जुड़त है रोए प्रेम की ऐसी कठिन डगर है अंत नहीं है कोई من هیچ جا برای خواستگاری نمیام. این هفته به جز نامزدی رضا و نیروانا، نامزدی تو و نیلو هم هست. تازه دارم کار عقدتونم انجام میدم. تصمیم خودم رو گفتم. اینم آخرین تصمیممه. दिल को लगा के लुट जाना इश्क है दिल को लगा के लुट जाना इश्क है इश्क में वफा का पैमाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है दिल को लगा के लुट जाना इश्क है کی از دوست داشتن تو پرسی؟ کیه که انقدر تو رو گستاخ کرده؟ هیچ کس داداش. خیلی خوب باشه. حالا که کسی نیست با مریم حرف بزن. نه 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 ازدواج آیسان و عارف و نه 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 بابا نمیتونین همچین کاری همین کارو بکنین. میکنیم چون عارف هیچ مشکلی نداره. چرا به من گوش نمیدین؟ همچین چیزی محال ممکنه. قشنگ مشخصه که نقشه کشیدی آبروی ما رو ببری. نه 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 مامان، این غیر ممکنه. مامان چطور میتونی همچین کاری بکنی؟ میدونم شما چی یه بار درسته. شروین رو ببینین. اون از عارف خیلی بهتره. یه بار خانواده‌ش رو ببینین. آخه
اینجوری نمیکرد. این پسر کجا رفته که جواب نمیده؟ شما که چیزیتون نشد. خوبین؟ نه واقعا شرمنده. با من کاری داشتی؟ نه کاری ندارم، فقط دارم نگاهتون میکنم. یه نفر چقدر میتونه قشنگ باشه؟ شما زیبایی. میدونم که خیلی از دخترها خوششون میاد که بقیه ازشون تعریف کنن، ولی من خوشم نمیاد غریبه ها ازم تعریف کنن. غریبه ها؟ یعنی هنوزم شما غریبه ای؟ منظورتون چیه؟ به زودی خودتون میفهمی. ببخشید من خیلی کار دارم. بفهمید راستی یه چیز دیگه، غریبه همیشه غریبه نمیمونه. آقا نصیر برای خودت چه لمی دادی؟ دیگه باید کاراتو بکنی. عروسی دخترها بیخ گوشته. خیلی کارا هست که باید بکنی. بابا بهت میگم اصلا نگران نباش. فردا صبح کارا رو شروع میکنیم انشالله. مامان عروسی نیلی و شروینم با ماست دیگه مگه نه؟ آره خواهر که همینو گفت. بعد نظر شروینو پرسیدی؟ آره میپرسم. برای چی نگرانی؟ بعدم شماها میدونین که خواهرم سرش بره امکان نداره حرفش بره. شما اینجا برای چی نشستین؟ پاشید برید بخوابین. صبح کلی کار دارین، باید خریدم برین. ها؟ باشه الان میریم دیگه. پاشیم پاشید برید دیگه. شب بخیر. شب بخیر. ماشاءالله. از خدا میخوام همیشه همینطوری خوش باشن. راستش نفهمیدم کی دخترها بزرگ شدن و وقت عروسیشونم شد. چایی. داشتم به این فکر میکردم که خدا رو شکر تا امروز همه چی به خیر و خوبی برامون گذشته. خدا رو شکر الحمدلله. امروز روز خیلی خوبی برامون بوده. بهترین دوستم مریم از دخترمون برای پسرش خواستگاری کرده. درست میگی. خدا برامون خیر بخواد. عارفم به نظر پسر سر به زیر و خوبیه. مریم هم دوست توه. بچه‌مون اونجا خوشبخت میشه. حالا تو چی میگی؟ به مریم بله رو بگم؟ آره حتما. بذار فقط اول پاتختی حامد تموم بشه، بعد برای شام دعوتشون کن. با مریم در مورد خواستگاری حرف بزنیم. حتما باشه، همین کارو میکنیم انشالله.
غریبه ها؟ یعنی هنوزم شما غریبه ای؟ به زودی خودتون میفهمیم. الو؟ توی دردسر خیلی بزرگ افتادیم شروین. چی شده؟ خب شروین میدونی مامانم یه دوست خیلی قدیمی داره، خاله مریم. اون منو از مامانم اینا خواستگاری کرده. من فکر میکنم مامانم جواب بله رو داده. عجب. آها، این یعنی چی شروین؟ من انقدر اینجا ناراحتم، انقدر ترسیدم از این موضوع. اصلا تو برای چی با مامانت نمیای خواستگاری؟ زودی باهاشون پاشو بیا اینجا وگرنه اینو جواب مثبتو میدن. آره من باشه. شروین یعنی چی آره؟ آها اینا اماخه شدن جواب؟ تو انگار جدی نیستی، برات هیچ اهمیتی نداره؟ نه کی اینو گفتم؟ چرا برام فرقی نکنه؟ فرق میکنه. اگه میخواستی لحظه آخر اینطوری اسکلم کنی چرا از اول و زودتر بهم نگفته بودی؟ اینقدر عاشقت نمیشدم. الان خیلی استرس دارم، آخه چی کار کنم؟ آیسون ببین. الو اصلا براش مهم نبود. प्रेम की ऐसी कठिन डगर है, अंत नहीं है कोई, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है। سلام علیکم. سلام دختر گلم. عمدن صدات نکردم، گفتم یه ذره بیشتر استراحت کنی عزیز دلم. خانواده لیلا اومدن صبحونه آوردن، اونم با خودشون بردن. حامدم گفت شب که اومدم لیلا رو با خودم میارم. خدا رو شکر که بین عروسی و پاتختی یه روز هم فرصت داریم، حداقل یه ذره استراحت میکنیم. این مراسم خیلی خستمون کردن. راستی برای پاتختی از آرشکا برات وقت گرفتم عزیز دلم. باشه ولی نمیخوام برم آرایشگاه، نه امشب نه فردا. برای چی آیسان؟ من برات وقت گرفتم ازشون. مامان یه زنگ میزنم کنسل میکنم دیگه، مشکل بزرگی نیست. مگه دیوونه شدی؟ بابا مریم و عارف دارن میان تو رو ببینن، میخوام که خوشتیپ باشی عزیزم. اصلا دلم نمیخواد عروسک دست بقیه باشم مامان. آیسان مریم برای پسرش عارف ازت خواستگاری کرده. ما هممون از عارف خوشمون میاد. ولی من خوشم نیومده. خوش اومدن یا نیومدن تو اهمیتی نداره. پدرت و برادرت برات تصمیم میگیرن. مامان من با اون ازدواج نمی کنم.
منظورت از این حرفا چیه آیسان؟ منظورم واضحه مامان، شما به عارف و مامان میگین جوابم منفیه. من با عارف ازدواج نمی کنم. عقل تو مگه از دست دادی؟ خونه پر از مهمونه، چیه این حرفا میزنی؟ قضیه خیلی واضحه مامان، من ازش خوشم نمیاد. به خاله مریم بگین نه. من همچین کاری نمیکنم، برای اینکه ما جواب مثبتو دادیم. خیلی خوب، اگه همچین کاری نکنین مامان، من خودم به خاله مریم میگم نه. مگه تو دیوونه شدی دختر؟ این چرت و پرتا چیه داری میگی؟ خیلی هم درست دارم میگم. الان عقل تو سر جاش میارم. الان باباتو صدا میکنم خودش درستت کنه. इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ दिल बुझे या के जले कोई मिले या ना मिले फैसला आप ही करता है कि है इश्क खुदा समझो नहीं के अफसाना इश्क है जान को यही तो नजराना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है यार की गली में मर जाना इश्क है बना दे जो दीवाना इश्क है دخترم چی دارم میشنوم؟ تو به مامان داری میگی که به خاله مریم بگی که تو قبول نمی کنی با عارف ازدواج بکنی؟ بله بابا. علتش؟ نمیخوام با اون ازدواج کنم. مگه عارف چه مشکلی داره؟ عارفو دوست ندارم. دوست نداری؟ کی از دوست داشتن تو پرسی؟ کیه که انقدر تو رو گستاخ کرده؟ هیچ کس داداش. خیلی خوب باشه، حالا که کسی نیست با مریم حرف بزن. نه ازدواج آیسان و عارف و نه بابا نمیتونین همچین کاری بکنین. همین کارو میکنیم چون عارف هیچ مشکلی نداره. چرا به من گوش نمیدین؟ همچین چیزی محال ممکنه. قشنگ مشخصه که نقشه کشیدی آبروی ما رو ببری. نه مامان، این غیر ممکنه. مامان چطور میتونی همچین کاری بکنی؟ شما یه بار شروین رو ببینین، اون از عارف خیلی بهتره. یه بار خانواده‌شو ببینین. واقعا دوست دارم همینجا خونه تو بریزم. حامد آروم باش، مهمون داریم. این داره آبروی ما رو میبره، بعد شما نگران مهمونایی؟ مگه خبر نداشتی که ما تو خونمون رسم این ازدواجا رو نداریم؟ وقتی من ازدواج سنتی داشتم دیگه. آیسان ما همه کار برات کردیم، بعد تو اینجوری جوابمون رو میدی؟ دلم میخواد بزنم تو. ما تصمیممون رو گرفتیم، کارای عروس رو انجام بده.
ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.